بعضی از برندها هم هستن که هنوز علاقه‌ای به استفاده از RGB و حتی نورپردازی ساده توی محصولاتشون ندارن. سلام، خیلی خوش اومدید به یکی دیگه از ویدیوهای کانال احسان R21. توی این ویدیو همونطور که از تایتلش متوجه شدید می‌خوایم با هم دیگه یه ویدیو ببینیم درباره اسمبل کردن یه سیستم با قطعات شرکت ناکتوآ. ناکتوآ یه برند استرالیاییه و در زمینه تولید فن و خنک کننده کامپیوتر فعالیت داره و نقطه تمایزش با بقیه برندها اینه که با رنگ‌های شکلاتی و شیری شناخته میشه. اما اگه بریم سراغ ادامه ویدیو، اگه اینجا جدید هستید لطفاً کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله‌ش رو حتما فعال کنید. و در ضمن اگه تا اینجا ویدیو اومدید و هنوز ویدیو رو لایک نکردید، برای حمایت از من حتما این کارو انجام بدید و بریم ببینیم که چه خبره. واقعا that we began our Noctua PC by finding an excuse. این چه خوشگلن، چه رنگای قشنگی دارن. خیلی رنگاش قشنگه. آقا قبلا برند ناکتوآ تو ایران پیدا میشد خب، ولی الان متاسفانه گیر نمیاد. قبلا یادم یکی از بچه‌ها خریده بود، خیلی چیز خوبیه، خیلی خوبه. میگم یکی از بچه‌ها، یعنی یکی از همکلاسیامون خریده بود که رفتیم با هم دیگه اسمبلش کردیم، خیلی هم کیف داد. یه خوبی دیگه هم که دارم اینه که خیلی، حالا بذار ببینید بعداً بهتون میگم. Of a cooling fan. There aren't actually a ton of cases out there that support this size. Even then, you have to be careful because the fan is 30 millimeters thick. آقا کامپیوتر دوم من که ویدیوشو گذاشتم براتون برای استریم کردن و ضبط ویدیو ازش استفاده میکنم 200 میلیمتری، دو تا فن 200 میلیمتری داره، دقیقا مثل همین فنا، ولی خب RGB داره. اگه ندیدید ویدیوشو ببینید، باحال شده. دقیقا همین شکلیه برای منم. کیس دوم من دقیقا همین شکلیه. این فکر کنم کولر مستر براشون یا همکاری مشترکه. خب این کولر مستر، این کیسش مطمئنم کولر مستر، ولی یا همکاری مشترکه یا خودشون برداشتن چیزش کردن، مادش کردن با قطعاتشون که شبیه برند ناکتوآ بشه، چون قرار رو این ببندن. فقط این که فکر کنم کار خودشونه. میدونید چرا؟ چون اگه همونطور که میبینید کسایی که یه مقداری از بیلد سر در بیارن میدونن که اگه شرکتی بخواد اینجوری بیلد کنه حتما میاد اون رنگ رو توی کل سیستم در نظر میگیره. یعنی اینجوری نیست که فقط بیاد قسمت بیرونی رو بهش رنگ اضافه کنه. ببینید کل کیس مشکیه، فقط قسمت جلوش رو اومدن تغییر دادن. پس نتیجه میگیریم که به نظر من که این ماده، حالا نمیدونم، یعنی خودشون مادش کردن. این یه کار رسمی نیستش که همکاری برندا باشه. حالا ببینیم. دیدین؟ حدسم درست بود. گفتم همکاری رسمی شکلی نیستش. آها این کلش مشکیه. خب اگه قرار بود این باشه بعد بدنش هم از حالت مشکی در میومد. آقا حالا یه چیزی ببینید، این کیس، این مدل کیس کولر مستر سفیدش هم هست. خب میتونستن یکم سلیقه به خرج بدن و سفیدش رو استفاده کنن حداقل. به نظرم با سفیدش باید جذاب‌تر میشد تا مشکی. ببینید آرم کولر مستر رو کندن، خب ناکتوآ زدن جاش، ولی آرم 6 زلی کولر مستر مشخصه زیرش که فرو رفتگی داره. دیگه ببینید فقط خواستن کارشون راحت باشه. ببینیم آقا، ببینیم. With a full mesh front panel that supports not just one but two of our 200 millimeter fans. Look at that. اوه آقا اون خنک کننده اون پشت سر رو متوجه شدید یا نه؟ من الان دیدم چقدر بزرگه. اون دیگه برای استفاده تو خونه است، ولی فکر کنم اون ناکتوآ نباشه، چون ناکتوآ همچین چیزی نداره مگه اینکه حالت فن بیستوری باشه، یعنی یه چیزی ساخته باشن فقط به بلاگرها و اینا بدن. نمیدونم، ولی فکر نکنم بشه اونو خرید. چیز جالبی باید باشه، ولی اون برای کامپیوتر نیست 100%. خب مثل پنکه است، ولی اگه میشد خرید چیز جالبی بود. ببینیم آقا، ببینیم. Isn't that incredible? And a large top vent complete with magnetic fan filter that supports another two 140 millimeter fans, and finally a single 120 millimeter exhaust at the back. اوه چه بسته‌بندی خوشگلی داره. آقا دلم برای آنباکسینگ تنگ شده. خیلی وقت من ویدیو آنباکسینگ نذاشتم، اصلا حواستون نمیدونم هست یا نه. دلم برای آنباکسینگ تنگ شد. نمیدونم شما هم دوست دارین یا نه؟ من خیلی ویدیو آنباکسینگ دوست دارم.
Oh my god, how are we gonna get this fan? این جزء ویدئوهایی که خودم دوست دارم تون آنباکسینگ بگیرم، ولی خب چیزی باید باشه که بشه آنباکسش That's کرد. gonna take up the whole space. نکته مهمش. Is Noctua's cool little silicone vibration isolators to install our fans. So you just pop one of these bad boys چه through. باحال شده آقا. یه نکته بود که اولش می‌خواستم بگم بعد گفتم ولش کن بعداً میگم. خواستم خودتون ببینید. ناکتوآ خب اسمبل کردن قطعاتش خیلی راحته. اصلا مکانیزمش رو ببینید چقدر ساده کردم. اینا همش ابتکار خودشونه. یعنی برندهای دیگه هیچ کدوم این چیزا رو ندارن. خیلی جالبه. و از اول همینجوری بود. من چون تو اون فنی که و اون تجربه‌ای که از اسمبل اون سیستم برای اون همکلاسیمون داشتیم و فن ناکتوآ برای خنک کنندش خریده بود دیدم، همینجوری راحت بسته میشد. پیچ‌های خیلی مخصوص خودشو داشت و من اولین دفعه بود که همچین چیزی می‌دیدم. واقعا برند عجیبی. اگه دسترسی دارید حتما توصیه می‌کنمش. البته خنک کننده مایع فعلا نداره یا همون AIO، یعنی خنک کننده‌ای که سر همن، ولی خب میتونید فناشو تهیه کنید. فنای خیلی خوبی داره. بدون صدا فناش اصلا صدا ندارن. خیلی باحالن. A little tedious. But does that look freaking amazing or what? ببینید چقدر راحت بسته شد. Wall of cooling performance. You simply cannot put anything in here that is not getting a blast of fresh air. آها راست میگه. My one regret is not enough راست Noctua میگه. fans. Thankfully, we have more. Oh, that's not an NFA 14, but that's okay, because this is a 120 mil for the back. Oh my god, it's been so long since I've used these, I forgot how you're supposed to install them. You put the silicone things in the fan first. Oh, shoot, I need another one. Oh, so dumb. آخ اینا رو برعکس وصل کرده. Brain brown. گفتم یه چیزیش مشکل داره، نباید اینقدر آویزون باشه. Installed these wrong. It's been so long since I've used these. I normally just use screws. You put the long side into the fan like I did, but you don't do it through the case. That's what this little notch right here is for. That's where the case sits. So for those of you who were head desking up until this point in the video, I'm sorry, I'm fixing it. So, oh wow, these holes are really tight. Okay, it went. Boy, was that a tight fit. Look at that vibration isolating goodness. Look at all that play. دیگه ثابت نیست که سر و صدا کنه توی کیس. Screeching that it's supposed to go case. لرزش فنا رو میگیره اون حالت وصل شدنش. I just use screws. جالب شده. About our screwdriver. LTTstore.com. Not yet. Soon. Yes. Got it. All right. Now I have to line up 4 things at once instead of one at a time. And they're all floopsy. It's like getting a flaccid thing into a tight thing, you know? Noctua cable extensions. All right, let's put this back fan in. Yeah, with properly sized holes, this is a fair bit easier. Boom, done. Look at that. Installed. شده اسمبل کردن. I don't even want to cut off. واقعا راحت شده. I say we keep. واقعا راحت شده. You can't even see them. Our case wasn't the only piece that needed. ای بابا TUF چرا خب؟ gave us plenty of opportunities to add color. من اینقدر از این سری TUF بعدم میاد اصلا حد ندارم. نمیدونم چرا اصلا ازش یه فاز منفی میگیرم ازش. نمیدونم چرا اینجوریه. TUF رو دوست ندارم. With one from Noctua. So to begin our operation, we put our baby little 40 by 10 millimeter Noctua under the knife, removing everything but the impeller and the fan blades themselves. فن اینقدر ساخته بشه. The heatsink shroud around the stock fan didn't really accommodate our thicker Noctua replacement, which necessitated some overly precise tormach action to make it fit. But you can see how well it turned out. Enjoy it while you can though, because by the time the ببین تجهیزات داشته باشی چقدر خوبه. Oh boy. Well that's همه چی رو ساختن. ببین خیلی قشنگ شده. اصلا یا ماد نکنی خب یا اگه ماد کردی تجهیزات داشته باشی. واقعا یکی از چیزایی که نمیشه گفت حالا شروع کن بعداً پیشرفت کنی مادینگ سیستمه. واقعا باید تجهیزات خوب داشته باشی که یه چیز خوب از آب در بیاد. ببینید چون برای فنش مشکل داشتن خودشون دستگاهشو داشتن و از گوشه ها برشش دادن. اون فلزی ها هیت سینک فلزیه. خیلی مهمه. تجهیزات خیلی مهمه. If I was to choose an M.2 for this build based on the overall theme of reliability, I would probably go with something from Samsung. We don't have any experience with WD Blues dyeing in particular, but based on the numbers out of Puget, Samsung makes shockingly reliable SSDs. So there's just a degree of trust there that I don't necessarily have for this particular drive.
On the subject of things you won't be able to see, یه منت هم گذاشت there سرش. was no way we were going to be satisfied with any old power supply. So, knowing that Alex had already taken apart this AX1600i from Corsair, we thought it would be the perfect candidate for a little Noctua operation. بابا روانی اصلا فن اون دیده نمیشه. برداشتن کیس رو باز کردن، کیس پاور رو، فنش رو عوض کردن با فن ناکتوآ. Little snip of the cables, followed by some solder action, and the end result looks pretty darn near factory under this painted fan grill. Not bad, right? I think we could have gone the, well, okay, there's some problems. But they're cosmetic. They're cosmetic, okay? It's a good thing we replaced it too, because this fan ends up spinning up to its highest RPM during boot, and the factory Corsair unit, in my opinion, unacceptably loud. Easily the most noticeable one in the system. راست میگه. فنای ناکتوآ اصلا صدا ندارن. واقعا صدا ندارن. نمیدونم مهندسیشون چجوری. اصلا صدا ندارن. اصلا صفر. هیچ صدایی ندارن. هیچ. Oh, this feels so wrong. I guess it doesn't really matter because we wouldn't see the fan anyway. It's covered in this shroud, but we'll know it's there. Brandon, this is what I was thinking when I lost my train of thought. Corsair used to include, and apparently still does, little magnetic replacements for the labels. Look at that. Ha! Clean now. We are still going to cover it though. کاور داره میگه روانی خب. If you want to save yourself some hassle later, you can pre-install your modular cables on the motherboard. And then run these. ببینید پاور ماژولار چقدر خوبه. من واقعا سر پاور اذیت شدم. یعنی از زمانی که استریم رو شروع کردم هر دفعه PC بیلدینگ سیمولیتور رو دارم استریم میکنم به هر کسی که سوال پرسیده گفتم آقا پاورتون ماژولار بخر. ببین چقدر اسمبل کردن راحت کرده. پدر من درم تا اسمبل کردم سر پاور. خیلی اذیت شدم. دیگه عمرن پاور غیر ماژولار نمیخرم. مگه اینکه بودجه فشار بیاره. Couple other things we should probably install on the motherboard before going any further. We've got an AMD Ryzen 7 5800 X3D. X3D این سری 3D نیومد ایران هنوزا ولی خب سوکت جدید معرفی شده. AMD بازار سوکت جدید معرفی شده. AM5 اومده. حواستون باشه الان اگه بخرید ضرر کردید. اگه میخواد سیستم جدید بخرید الان وقتش نیست. منتظر باشید. سوکت جدید اومده. Second SSD. This is the one you guys are meant to believe we're booting off of, but it's mostly just for show. This is a Corsair MP600 SSD, so not even like top of the line anymore. But we just liked it because we could put it here and put a little fan on it and plug it in like this. ویدیو اسپانسر شده اینجوری Nothing Noctua. اون اسپانسر داره. روی هیت سینکش برداشتن چیز گذاشتن. روی هیت سینکش برداشتن فن گذاشتن هم با کابل. Unless we make our own by 3D printing it is. Oh, Lordy. It's not the most elegant thing in the world. We're using motherboard screw holes. Sponsoring. ATX screw holes to get this bad boy on here, but boy is that RAM ever going to be silent. Silent RAM. It's all like but not muted. Dick or something like that. Poke that in. What's going on in here? Come check this out, Brandon. How's that? Finally gotten to the CPU heatsink, and oh, come on. We gotta go with the classic, ladies and gentlemen. That's right. We actually obtained a black Noctua fan and then replaced. اگه سوالتون اینه که چرا این هیتسینک رو رنگش نکردم، به خاطر اینکه اگر رنگش کنن گرما رو تو خودش نگه میداره. به خاطر همین رنگش نکردم. روی این موردش دیگه نمیشه رو زیبایی حساب کرد. Cryo rig thermal compound. Get this out of my face. Can't do the old Noctua PC without. این تیکش داشته باشید. عکس شبیه اینایی که تازه رفتن کلاس بازیگری. وای تیر خوردم. آخ آی درد دارم. وای چه دردی دارم. تیر خورده تو قلبم. آی درد. مرض. Thermal compound. یه دفعه اینجا رو نگاه کنید. دقیقاً عکسش همینجوریه. Wait. Cryo rig thermal compound. Get this out of my face. You're Can't sure? do the old Noctua PC without using Noctua thermal compound. Jeez.
I guess that's what I get for asking stupid questions like, where's the thermal compound? Gee, I don't know, Linus, maybe in the box for the cooler. You know, it was actually a very Noctua-inspired process by which we brought our screwdriver. واقعا دیگه خنک کننده بادی رو توصیه نمی‌کنم برای سی پی یو. اصلا خیلی تفاوت داره. یه ویدیو گذاشتم تفاوت بین خنک کننده بادی و خنک کننده مایع یا خنک کننده آبی رو. اون ویدیو رو ببینید. خیلی بهتون کمک می‌کنه. خوب شد ویدیوشو ساختم الان وگرنه قرار بود دوباره توضیح بدم براتون. CPU cable. Two CPU cable. Oh, come on. Where is the other one? Corsair has these heat shrink tubes on their cables that there we go. Oh, we had wanted to have cable mod cables. بازم کیسه چرا انقدر تنگ درست میکنین آقای تولید کننده؟ یکم بازش کنین قرار از اینجا سیم رد بشه. چرا انقدر تنگه؟ من همه دستام ضرب شد سر اسمبل کردم. دو تا دستام ضرب شد، دو تا ناخنم شکست. چه وضعشه؟ یکم اون بالا رو گشاد درستش کنین. چی میشه اونجا قرار کابل رد بشه. خودتون که با ساختار PC آشنا هستین. Lots of extensions, lots of Y splitters. We've got all of these fans plugged into the motherboard headers. Now all we got to do is get some LTT store cable ties now available in so many fun colors. 14 تا به ازای یه پک 50 تایی زیپ تای. For the centerpiece of our build. Oh. Collab you did not know. آقا ایسوس یه همکاری با ناکتوآ کرد خب سر 3070 نوکتوا 3070 سری نمیدونم چرا فقط رو سریای متوسط دارن کار میکنن. مثلا چی میشد 3090 نوکتوا بیاد 3090 نوکتوا ادیشن خیلی باحال میشد یا 3080 تی آی ولی فعلا رو 3070 فقط. No, you needed the Asus X Noctua. یکم بزرگ است ولی خب خیلی خنک کنندش خوبه. What are we putting a 3070 in here for? GPU prices are way better now. Go for the newer 3080 edition, shall we? It looks 3080 نوکتوا 3080 هم اومده ولی خب 3080 هم دیگه قدیمی شده. الان کی دیگه 3080 میخره؟ Exactly the same. But that's not a bad thing. Everything خوبه. about this design خوبه 3080 هم خوبه. 3080 از 3070 که بهتره ولی خب الان توصیه نمی‌کنم که 3080 بخرید. 3080 خواستین بخرین خب جاش 3070 تی آی بخرین. شاید یکم یه خورده ضعیف‌تر باشه ولی بروزتره. is Noctua's fan engineering and how much is just that it has a massive heat sink with. ببینید این هیت سینک سمت چپی من نمیدونم برای شما سمت چپه دیگه. سمت چپی من هیت سینک اورجینال تی یو اف خب یو اف برند ایسوسه. سمت راستی من هیت سینکیه که ناکتوآ طراحی کرد. یعنی فقط دو تا فن نذاشتن روش که بگن آقا دو تا فن گذاشتیم شد ناکتوآ. قشنگ برداشتن خنک کننده رو از بیس طراحی کردن. این نشون میده که کارشون رو بلدن. چقدر نورش زیاده سفید چشام کور شد. خدای 3080 از 3070 که بهتره. چقدر بزرگه. دیگه با این باید SLI و اینا رو فراموش کرد. مولتی جی پی با اینا دیگه فایده نداره. البته نه 3080 SLI میشه نه 3070. اینم هست. یاد یکی از چالش‌های پی سی بیلدینگ سیمولیتور افتادم. یکی از چالشاش این بود که سیستمی طراحی کنی که قوی باشه خب ولی RGB نداشته باشه. یعنی اصلا نور نداشته باشه توش. اینم دقیقاً همین کارو کرده. ولی فکر کنم تی یو اف یه نورپردازی نداره. شاید داشته باشه نمیدونم. کابلاشو میتونه شیری انتخاب کنه یا شکلاتی. نمیدونم چرا این کارو نکردم. من بودم این کارو انجام میدادم. خوشگل شده ولی با کیس سفید خوشگل‌تر میشد. نظر شما چیه؟ The old Noctua PC does make a little bit of noise, but give it a second. I suspect that's just the GPU ramping up. کابلشو وصل نکردم. نه وصل کرده. آره ببینید اصلا صدا نداره. اصلا صدا نداره. واقعا راست میگه تبلیغ نیست. اصلا صدا نداره فناش. نمیدونم طراحیشون چجوریه. While we apply our memory overclock profile, I can share with you some fun things about our peripherals. This may be RGB up the butt, but what's that? Brown switches from Gateron. And
Well, this is more just story time than anything else. It is now the loudest part of this building. به دسکتاپش اونجوری شد. Wow, what is this? Windows 95? What is happening? Allow me to just finish up my desktop wallpaper here. We're obviously gonna have to get in game for a while, but guys, I've got the panel closed. This thing is so quiet. Wow, our GPU's at 330 watts, running at 64 degrees. And I can barely hear the bloody thing. That is wild. I swear, I can hear a computer over on the short circuit set better than I can hear this one. It is so quiet. And this is in-game now. This is legitimately in-game. The one thing the PC can't cool though is me. Thankfully though, I have this. من اینو از اون میخوام آقا. See if من اینو از اون I do a میخوام. little better here. Yeah. I mean, you gotta test it in the real world, Brandon. I don't know why the FPS counter's not working. That's extremely frustrating. Pretty quiet, eh? This fan at the back has got some toast, though. It's hot. Is it hot in there? Oh, here, let me help you with that. Well, that one's pretty quiet, too. No, this one's pretty loud. Yeah, this is not an actual Noctua product. And it's not very زدم quiet. دیدین؟ Rig though is. The حد only زدم awkward اینجوری part باشه. of the ناکتوآ همچین conversation چیزی نمیده بیرون. برندش is خیلی we've سطح got بالا. somewhere in the neighborhood هیچ وقت نمیاد اونو بده بیرون. $100 worth of fans in here. Well outside the budget of most people. گرونه. to configure گرونه. the gaming راست rig. میگم. But hey, you can't fault the ناکتوآ گرونه. or in my humble opinion. ناکتوآ همون موقع هم که تو ایران بود خیلی گرون بود. نسبت به بقیه برندها واقعا گرون بود. gorgeous builds we've ever done. آقا ناکتوآ گرونه ولی واقعا با کیفیته. Mine is the smart data خب system. آقا رفتش توی بحث اسپانسرینگ و فکر کنم این ویدیو تمومه. خب اینم از ویدیو این دفعهمون. امیدوارم از ویدیو خوشتون اومده باشه و به نکاتی که طی ویدیو بهتون گفتم خوب دقت کرده باشید چون یه روزی به کارتون میاد. ممنون که ویدیو رو دیدید و تا ویدیوی بعدی از کانال اسمبل 21 یادتون نره که شاد باشید و خدا نگهدار. این ویدیو اینطور که Follow me, just follow me, just follow.